دوستان و قومای سلام. یک از قومک است در واتساپ ما یک میسیج ری کده منیز یک سوال پرسان کده. ما میخواستم دوباره یک سوال دیگه که است یک ویدیو جور کنم، لیکن سوال از قومار که ما خواندم در نظر از ما اهمامات ما گم شاید دیگه مردمان باشم زیاده که است سوچ منه دیگه بیل ما که است نقطه نظر از خود خور که است بریزی پیش نو. خب پیش ازی که ما نقطه نظر از خود پیش کنم موری که است اول سوالی ازی قومار که است میخوانی دیگه اینا که است بخال از ما از کویته میسیج کده دیگه منی زومگه که سلام دکتر صاحب، چند سوال از 16 سال است زین از ما گرفته که در کویته از هیچ کس نمیشه سوال کنیم. سوالیه که مردم از مو اینقدر متعصبانه چرا مذهبی است؟ آیا ملاها برای ذهنشویی از مو کلو زحمت کشیده یا ای که ایران برای ازی که مردم از مو را افراطی جور کنه تا برای مقاصد استعمال کنه زیاد زحمت کشیده؟ چرا 90% جوانای از مو متعصبانه و با جذبه برای ماتمداری تیار است، در حالی که برای درس خواندن و مطالعه و هنر و دیگه اهم اجتماعی چیزای دیگه فقط 10% بلکه کمتر از مو داره. مو از 2 ماه زیادتر محرم میگری و 98% مردم از مو در ازو سهیم میشه. مذهبی مراسمات از مو اینقدر زیاد است که از هیچ فرقه دیگه قضنی است. اخراجاتی که مو برای از ای منی مطلب مو مردم برای ازی منی میتونه پورا قوم را باسواد کنه. بعد از محرم در خانه ها ملاها مایه و روزه میخانه. مو چطور میتونه که مردم را از جهل فرهنگی بیرو بدر کنی و همی جذبه را برای خودزنی و سینه زدی داریم برای ضروریات زندگی استفاده کنه. در خیال از ما که امو قوم مو مردم است که یک کتاب داره که آن را هرگز نخواندیم و نفهمیدیم و به آن به شدت اعتقاد داریم. لطفا هر وقت که فرصت داشتید باز جواب شی بدین، خوشحال میشم. تشکر. دوستا که است شما سوال ازی قومار شنیدین، منیزی که است که چند نمبر که است میده. در طور مثال میگه که 90% مردم از مو که است مذهبیه، مطلب که است برای دزی سنس مذهبی است که مطلب برای ماتمداری برای زو چیزا که است صحیح میشه، لیکن او آدمایی که مطلب واقعی برای خواندو، برای بهتری معاشره، برای بهتری زندگی از خود برای چیزا کوشش نمود مطلب 10% ما گو سنسس پیش از منی، ما واقعا گفته نمیتونم که مطلب چقدر مردم ده چقدر مطلب شریک میشه چقدر نمیشه. به هر حال این گبا که است باشه، اصل مسئله ای است منیزی که است در نظر از ما اهم سوالی است که چرا مردم از مو که است مذهبیه و چرا که است مردم از مو او قدر رجحان طرف مذهب داره که مطلب طرف دیگه چیزا نداره. و آیا وجهی که مردم از مو این قدر طرف مراسمات مذهبی مطلب زیاد توجه داره، آیا وجهی است که مطلب ملاها بسیار کامیاب بوده؟ منیزی که مردم ها که است به گفته ازی دوست از مو که است برین واش کن یا که مطلب ایران که است کلو زحمت کشیده مطلب بریزی که است خوی نالی منیزی که است 2 پوینت که است منیزی در نظر از ما اهم است. یک 3 پوینت بخشش باشه. یک مذهبی بودوی مردم که مردم ها مطلب برای مذهبی مراسمات که است کلو شرکت نه ما مطلب ایرس کدام نقطه نیاز توغمونم. دوم مطلب علمای از مو علمای حاضره مخصوص تا اینجی که است و سیوم نقطه نیاز که مطلب رول ایران منیزی ما کوشیم که نقطه نظر از خود پیش کنم. خب پیش از که ما مطلب نقطه نظر از خود پیش کنم، ما در خدمتی شما دوستا که است میخوایم یک چند مشاهدات پیش کنم و این مشاهده تر چیز است که ما نمونم شما تمامی شما مشاهده مونین و تمام پیش چیم شما است ویدیوهایش است شما منی خبری ها میکنین منی چیزا میخوانین. خب ما مطلب لیست مشاهدات را کست نوٹ کردم گفتم که این کیس زیاد منره. خب بوری کست اول از ایران شروع منی چرا که یک کلان حصه سیکشن معاشره از مو در معامله ایران کست بسیار سنسیتیو است. خب پیش از اینکه ما مطلب درباره ایران مزید پیش برم و نقطه نظر از خود باز بگم، ما باید اول پیشکایی کست یک دیسکلیمر بدم. او دیسکلیمری است که نقطه نگاهی از ما نظریاتی نیست، یعنی ما
نقطه نیاز ما که توغنم ماور از لحاظی مذهبی نقطه نگاه است توغنمونم از اگو نظریه سیاسی نقطه نگاه است توغنمونم ما که او چیز که نقطه نظر از ماست تا که برای دوستا فهمیدش نه که مطلب ما از کجا مایم اپینین از ما از کجا مایه او ما مفاد قوم خورد توغنم مطلب مفاد قوم از برای چیز است. اول ای که مطلب کلان حصه قومای از مو که است مطلب از ایران که است طرف ایران یک نگاتیو پرسپکتیو داره د نظر از ما که است ای برای مفاد از را صحیح نیست چرا نیه اینال که است اول ما مشاهده که است پیش من از لحاظ نقطه چیزه که است اول مطلب شما دمزی روز اگر شما که است فالو کنین مطلب یک تاریخی پرسپکتیو واسه البته خواستم دوباره از پوره علیده ویدیو جوړ کنم لیکن ما که است چر کی دوستا منیزی آماده مز خاص طور پر ریلیشنشپ منی ایران ازره رو هر کس ذکر شرمونه مطلب گرد بر تمامی انزونی از توغمونه بازم زو خاطر د نظر از ماست که بریزی تاپیک باید کم قبضه داشنه. خب او یک تاریخی تبدیلی د منی خطه از مو خطه که ما درو مگم مطلب افغانستان نیه مطلب پاکستان نیه منیم زی پوره میدلیست بلکه منیم پوره مسلم امه امی ملکای که د گرد چیز است بلکه ما بگم د گلوبال لیول که مطلب مسلم دنیا توغمنه د اینچ کس یک بسیار کلان تاریخی تبدیلی آمده و این تاریخی تبدیلی که است ما توی تر بگم که بعد از یمزو علی تاریخی تبدیلی که بعد از چند صد سال با یا بعد از 1000 سال که است با اونو قز مطلب هیستوریکلی مطلب این قص سیگنیفیکنت است خود تاریخی تبدیلی تعلقش د ایران است او چطور است یعنی شما خبر هستین که مطلب پیش از اسلام ایران که است یک سوپر پاور بود از ایریه خب تمامی شما خبر زدین که ما شما درس تاریخ که است بیدم شما خبر هستین که مطلب اینجا خامنشیان بودن یا مطلب ساسانیان که بودن اینا مستن یک سلسله بادشاهای ایرانیا بوده که اینا سوپر پاور بودن که قد مغرب که او زمان ریپرزنت موشده بای یک زمان که است بای گریس که است مثلا که است یونان یا یک زمان که است قد روم اینا که است قد زنا ټکر میگرفته باز اینا همیشه بازمون تر بله مصر هم کسته باز اون مصر دیگه اونا قبضه هم کده شما نوش کدن که بعض اوقات اینا یونان هم قبضه کده باز یک دفعه بس شکستم خورده معلوم داره اسکندر اعظم که بله نام لونه به هر حال ایو قصاص ده که مطلب شما خبر هستن که یالی دزی دور از مو کمی تر مطلب کټه سوپر پاورز که مثلا امریکا است روس است چاینا است یورپی یونین است که مطلب من یک دیگه شخص جنگیره او زمان مطلب ایران هم تر یک تایپ سوپر پاور اسلام که اماد این مطلب مغلوب شد ایرانیا که است بسیار مغلوب شد این که است عربان جماعت هم کلچرلی هم از لحاظی چیزه که است هم از لحاظ عقیدتی هم از لحاظ مطلب معاشی که است سیاسی از لحاظ که تو کنی ایرانیا بالکل مغلوب شدن یک گلوک مردمایشی علاقه تو کردن برای پناه که است د ایندیا آمدن شما خبرند که گلوک پارسا که مثلا د ایندیا اینجا که پناه آوردن چیزا کردن و زمان بود که اینا مطلب تیت شدن دیگه نه که است برای دور علاقه که است برای پناه که است مردمایش آمدن تا او زمان ایرانیا که است مغلوب بود تا که مطلب مغلا مای مغلا اول نه دفعه که مای اینا که است نه صرف مرکزی اسلام رکسته منیزی کسته تبدیل نه مطلب کم تایم میگرم مغلا رکسته لیکن اونا کسته چکار نه بریزی که عرباره عرب زدایی کنه اگر فر مثال مغلا نمو بود امروز کسته ایرانی هم کسته عربی گپ میزد شاید آذرگوم کسته عربی گپ میزد بلوچا و غنام کسته شاید عربی کسته امروز گپ میزد دیگه نه مثلا برای مثال شما رو بگم مثلا سوریه یا مثلا لبنان اینا خو مطلب از خود خو اینا عرب نبودن نه از خود خلیده سیویلایزیشن بوده دیگه اینا پارتی رومن بوده یک زمان قد روم مقابله میکرد یک زمان پارتی روم بودن و میتر شما مردمای مراکش رو میگنین مصر میگنین الجزایر میگنین اینا خو مطلب از خود خو یک زمان علیده سیویلایزیشن بوده مصر از خود خلیده سیویلایزیشن بوده این تونس الجزایر اینا خو از خود علیده سیویلایزیشن بوده که قد روم مقابله میکرد یک زمان نه ولی روم آمدن قبضه کردن روم رو کرد شما استوریاش میگن دیگه مطلب منیزی هیستوری چینل و غیره اگر کم سے کم خبر هستن که مزیال استوریای شما رو میگه که مطلب چطور روم که است دو طرف مدیترینین که است افریقی سایت شی قد ایشیایی سایت که است چطور یا یوروپی سایت چطور قد یک کامپیت میکنن به هر حال مقصد از منی که مطلب ما طرفی تاریخ بور ما مقصد از مست کی درو بگم کی درو منی خطیز مگه درو چینجز ما چی قص هیستوریکال سیگنیفیکنس داره که مطلب وقت که مطلب
اگر یک کلانترین چنجیزی که مثلا نیمایه اور کست مغلاهی ورده میتنه ایرانی ها کست زیبان فارسی رو برو بدرنه ایرانی کلچر کست استای پای ربا کست بدرنه ایران مطلب از یک لحاظ بچاو منه از لحاظی از که مطلب دوباره زنده منه بعد از تای از نظام سیستمی یا مثلا یا ورلد آردر که مطلب مغلا جور کرد از دی لزو کسته مطلب کسته بادشاهی نو مثلا کسته ترکی و کردی میکس مثلا بادشاهی صفوی کسته مایا و وزبات قاجاری مایا مطلب مادرن ایران کسته از دی لزو کسته زنده میشه دیگه مثلا کسته این مادرن ایران که زنده کردن اور کسته اصل مطلب مغلا کردن مطلب ما مقصد من جینه که ما تعریف مغلا کردن مقصد قبض مسته که مغلا که این جماعت یک کټه تاریخی چینجی زمات بعد از مغولات دویمنه دفعه که د منی ایران یک چینجی زماده منی خطه از مو چینجی زماده که رول ایران دوباره هم سیگنیفیکانس میشه همونطور که مثلا پیش از اسلام سیگنیفیکانت بود دوران عربا که استفول گم شد از غول مغولای اینا دوباره زنده کرد لیکن بعض یوروپیانز که مات بعض ایرانی که مغلوب بود اینالی دوباره که او چیز که درو مای خو چطور مطلب مای دعوا که منم چطور مثلا کستور ما ثابت نم که مثلا از خاطر چیز و از خاطر ازی که مثلا اگر شما منی اسلامی دنیا توخ کنی که شمور مگه از 50 دن زیاد اسلامی ملک هسته د موجوده فی الحال لیدرشپی عالم اسلام کسته د گیر ایران کسته درو مور خب ما برای زو کسته شمور که چند نشانه اش میدم تر که ما شمور گفتم شما ویدیوش تو منین شما کسته چیزایش تو منین خب چطور کسته دیگه نال مثلا شما وش کردن که از رهبری از حماس کسته و رهبر جهاد اسلامی کسته د ایران مای د منی چیزا کسته د ایران کسته منی چیزش مای شما خبر هستین که یک زمان کسته حماس دوران جنگ سوریه کسته خلاف ایران شد میخواست کسته قد ایران کسته مقابله کنه و یک زمان کسته از مصر کسته مرسی کسته بال شد که ما مطلب لیدرشپ ایران میگم یا یک زمان پاکستان مطلب دعوت میکرد که ما لیدرشپ مسلم منبر میگم یا یک زمان سعودی عرب کسته چیزا پر دیگه حال شما کسته مینگرنن که نه عربی ملک آگو کس مثل سعودی عرب یا مصر وری کس درو رول پلی میتنه نه پاکستان کس درو رول پلی مونه اینجی که درو رول کی پلی مونه اگر فر مثال چاینیز و روسی هم که مای اونا قدیرانیا کس چیزا مونه حتی طالبان کی خود مطلب مخالفی چیزا میگره اونا هم کس د جای خط پاکستان ترید کنه اونا کس قد ایران کس درو ترید نه کوشش نه کس کراچی خود رو دایورت کنه بوره مری چابهار بوره این تبدیلی‌ها که ما که طالبانی که دشمن شی بود امروز قد زو همکاری نه مجبور میشه منی چیزش با حماسی که د چیزش بود ما یعنی مثلا کس نه صرف شیعه که مطلب شیعه 12 امامیه که مثلا منی عراق است مثلا منی لبنان است اونا کس لیدرشپ ایران فالونه شیعه کی زیدی هستن مطلب که است مود یمن اونام که سفالونه شیعه سنیای اهل سنت که از ملی مختلف مکاتب اهل سنتی مسلمان هستن اونام که درو طرف ایران که روخ شمشه طرف لیدرشپ ازو که است مای طرفی چیزش جوړ مشه خو ای یک برای ایران که بسیار کلان تاریخی تبدیلی است ای که د زمان صفوی هم کسته تر نشد منی زمان صفوی هم کسته رایولری شی سنی کی بود مطلب پهلاو کدت لیکن ای تر که مطلب دیگه با اکسپت کنیر مرکزی شونه مطلب لیدرشپ اسلامی دنیا کسته دگیر ایران با این زمان صفوی شدت مطلب از ای تر حساب کنو که از زمانی ساسانیان و هخامنشیان بعد ای اول ندفه کسته موی تر منگری که مختلف طبقاتی اسلامی کسته شیعه 12 امامی هم زیدی هم اهل سنت از مختلف مکاتب شکسته اونایی که واقعی اکتیو هستن منی میدان هستن اونا کسته درو لیدرشپ ایران را استه کسته درو قبول مونه مو الټرنیټیو شه گوجای دیگه پیدا نمیتونه سعودی عربی رو نمیتونه درو پاکستان درو نمیتونه درو اندونیشیا درو نمیتونه ملیشیا کسته درو نمیتونه مصر درو نمیتونه مطلب کټه اسلامی ملکا کسته چ کدام شکسته درو نمیتونه سوای ایران کسته ای یک بسیار کلان تاریخی تبدیلی است خو ای قد از چیز تعلق داره خو ای یا مطلب قد سوال ازی قومای مو کسته چیز تعلق داره سوال ازی قد قومای مو تعلق داره که ای مطلب یک طاقتی که مثلا ایران دیتم فلال جور شده ای برای آزره کسته برای مفاد آزره نیسته که مثلا یک ملکی که مطلب درو لید مونه اسلامی دنیا مو کسته قد ازو
از او کست مطلب حراس پیدا کنی، یا فر مثال مو د مخالفت از او کست بوری، یا فر مثال مو قچزه بوری، ای برای مفاد قومی آزره کسته نیسته. خب دیوم گبی از اینکه مطلب ایرانیا کسته برای آزره کسته زیاد زحمت بکشه یا مردمای مور کسته مذهبی جورنه. خب مسئله ترسته که هر ملک که باشه، چای که امریکا باشه، چای که مثلا روس باشه، چای که مثلا چین باشه، یا چای که قطر باشه، یک ریزه ملک کسته دیگه، هر ملک که باشه و کوشش نه کی کلچر شی، مطلب کسته سافت پاور که ورمگه مطلب کلچر شی، یا مطلب او کلچر شی میتونه مذهب باشه، او کلچر شی کسته میتونه لیترچر شی باشه، میوزیک شی باشه، میتونه اینیثینگ باشه منیزو کسته او کوشش منه که کلچر زیری کلچر کسته دمنی دیگه معاشره کسته رخنه کنه، مطلب سافت پاور تاکه مطلب مردما کسته یک پازیتیو ایمیج بریزو ملکا کسته داشته باشه. و خامخا دیگه ایران کسته تو اون کار منج زبان مشترک زبان دارم، ما کسته مشترکه جغرافیه داره، مثلا جغرافیه زنا کسته تیچ دیگه علاقه ازرق ایران کسته تیچ است دیگه کسته هم مذهب شست خامخا دیگه ورخ مطلب بریز نه کسته کارمونه کوشش مونه ایران نباشه سعودی عرب باشه می کار میکرد، ترکیه مو بودم کسته می کار میکرد، اگر این مصر بودم کار میکرد، امریکا بودم می کار میکرد، هر ملک کسته که باشه. پس مو کسته یک ملک را بریزی که مطلب او کلچر خوره، مطلب پاور خورو پروژکت نه، سافت پاور کسته پروژکت نه، چای که مطلب توی مذهب باشه، تا مذهب توی کلچر باشه، چای که توی ایژوکیشن باشه، چای که مطلب توی فیلم باشه، هر رنگه که مطلب چه زمانه تو مو کسته او رو بلیم نمیتونی اون ملک را. پس باید کسته د اینج کسته مو چیکار کنی، اگر فر مثال مو د نظر از مو مای که مثلا اگر مذهبی بوده معاشره کسته مطلب ما خوی نقطه نیاز ندارم، لیکن اگر دوستا کسته داره که مطلب نقطه نیاز داره که اگر ای کسته د خلاف مفاد یاز داره موره، پس ای کسته خامی معاشری آزره، کمزوری از مو باید مو کسته منی جاگیخ تو کنی. خو او خامی چیز است بزینال کسته مو خامیار کسته ما برایش میگم یک مسئله کسته ما باید میگفتم که دیگه نال مثلا نه صرف ایران، مثلا ما کسته سعودی عرب رم که مثلا ما تو غنم ای که مثلا مو از عربار کسته مو نگاتیو ایمیج تو کنی که مثلا مو قضو دشمنی والا کسته نقطه نیاز تو کنی، ای برای مفادی قومی آزره کسته نیسته. خو اینال کسته مو موری طرفی دومنه کسته مسئله خو مسئله علمای آزره، مسئله چیزی آزره کسته و سیوم نقطه کسته کنکت است و که مطلب معاشری آزره که مذهبی شده. خب نقطه لیاز از ما چیز است، اول مو بوری طرفی مذهبی بودوی معاشره کسته د نظر از منه هر چیزی که مردم را جمع منه، مردم را که جمع منه او کسته باعث تقدی یک قوم است، شرط است که او صحیح استعمال شنه. مسئله که مردمار مو خبر است که د منی ازی خطه مطلب ای خو مطلب گو شک نیست، ای صرف منی معاشری آزره نشته، شما کسته غور توخ کن، شما معاشری بلوچ توخ کن، شما کسته پنجابیر توخ کن، سرایکیر کسته توخ کن، شما کردار توخ کن، شما کسته هر قومی که شما گرد برد د منی ازی خطه توخ کنین بریز نه کسته کار شده تاکي مطلب منی از نه کسته مذهب پهلاو شنه دیگه یه رو مطلب شما ریزنینگ شما خبر هستن که میخواستن کمونیسم را شروع کنه یا سوویت یونین را شروع کنه. خب برای باقاعده کار شده دیگه، حال مثلا کس او کارایی که شده دیگه، حال مطلب از خود خو خامی هم داره، مطلب او کس از خود خو پوزیتیو پوینت هم داره، نگاتیو پوینت هم داره، لیکن این طرز که معاشره مردم کی اگر رجحان چه یک طرف است تو رجحان میتونی پوزیتیو هم استعمال کنی، تو کس تو میتونی نگاتیو هم کس استعمال شونه. خو یالی در نظر از ما که مطلب اگر تو توخ کنی یا گو چیزی دیگه در مقابل مذهب ایتر مردمار کس جمع نمیتونه، لیکن کمزوری از مو د کجاه کمزوری او چیز که مطلب مردماخ جمع شده لیکن مو کس ازی بنفیت گرفته نمیتونه. میتر که مطلب قومای از مو درو میگه که مثلا کس 90% مردم ما خبر نی که مطلب 90% است، یعنی مطلب ما میگم که ما یگو اعداد شمار ندارم، لیکن ما دروی دوست رکسته کوتمونم کسته ای درو میگه که 90% مردم از مو برای ماتم و برای چیزا کسته جمع میشن، لیکن مدافس لیکن اونا کسته برای که بهتری شی، برای چیزایی که برای بهتری معاشره باشه بریزنا کسته 10% مردم کسته جمع نمیشه و این گابز صحیح است، بسیار کم مردم کسته جمع میشه برای بهتری معاشره کسته، لیکن چیزا کسته خب دیگه ای که مردم در بریزی جمع میشه اور کسته مو پوزیتیو استعمال نتنسته. خب مطلب منیزو کسته چر استعمال نتنسته، چر کی مذهبی شویه بیل که ما مطلب وره از لحاظ نقطه نهازی مذهبی بگم اور کسته ما تعلوش قدیرانم کسته میدم دوستا کسته کم صبر کن نوسله کن چر کی این موضوع
حساس موضوع است دیگه باید شما صبر و حوصله کنین. مطلب معنا میتر من یک دونه شورت ویدیو کنم، ما باید کسته مثال بدم چیزا بدون دیگه خاطر شما باید کم صبر و حوصله کنین در این معامله. خب منی از کسته کمزوری چیز است بیل که مطلب ما اگر چرکی متر کی دوست ما اشاره که اکثر مردم از مو کسته مذهبی است و مذهب کسته یک حساس موضوع است دیگه. گریال ما گو تایپ لاجیک دیگه بگم یا گو تایپ چیز بگم دیگه مردم کسته او قبول نمونه. بیل که ما از خودی مذهب ای کسته ما یک اشاره بدم. خب مسئله ای ترسته که مطابق خود قرآن کسته وقتی که مثلا کسته دینی اسلام که مایه دیگه مطلب اگر شما سوره جمعه شما شاید اگر شما یک بلوک از بله علما کسته ای آیت رو بسیار شاید شما شنیده باشین، شاید بله دیوالا گوجه شما الله وشکده باشین دیگه. مزو خاطری یک آیت میگم که مطلب زیاد مردم کسته قچ خبر است مطابق سوره جمعه آیت نمبر 2 کسته مگه منی زو مگه هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم دیگه نال مستن کسته مگه هو الذي او کسسته که بعث فی الامیین رسولا منهم که امیین مطلب نخاننده آدم میگه که مگه از منی نخاننده آدم کسته از منی نخاننده شم کسته یک دنه رسول رو کسته او کسته انتخاب منه دیگه او کسته یا مبعوث منه یتلو علیهم آیاتی که مطلب برای شما کسته آیات یا نشانیه از مر کسته بخانه دیگه. مطلب شما ای اصل چیزیش نیست اینجا مطلب شما میتون درباره ذکر استمو گپ دی که مثلا کسته مگه هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم که مطلب از منی نخاننده چیزا کسته یعنی مطلب کسته درباره پیغمبر اسلام کسته اینجا درو گپ میزنه که مثلا از مطلب معاشره عرب که بود اونا کسته نخاننده مردم بود از منی نخاننده کسته مو یک دنیز نار کسته منتخب کدی. بس سوال اینجا است نه مطلب ما چرک مذهبی ټاپک دیگه صبر کن حوصله کنین دیگه. بعضی مطلب آیا پیغمبر اسلام کسته امی بوده مثلا یا کسته نخواننده بوده مثلا کسته خوانده لیکای کده نمیتونسته دیگه بریزی کسته مطلب دیفرنت اپینین است ما مطلب کسته یک ریزا ابزرویشن از خودون خور مگم بریشم مگم یعنی حضرت علی علیه السلام کسته شما خبر استن که قد دمنی خانه پیغمبر کسته منی پیغمبر اسلام کسته کلان شده و ایرم مو خبر است که حضرت علی علیه السلام کسته قرآن قد خط کوفی کسته لیکای کده یعنی حضرت علی علیه السلام هم خوانده میتونسته هم کسته لیکایی میتونسته بلکه ای گوام است که مطلب حضرت علی علیه السلام او زمان که مطلب قرآن که لیکایم شده او کسته مثلا بغیر زیر و زبر و چیزا بوده مطلب یک کس حضرت علی علیه السلام نیز اینترودیوس کدال ما خبر نی ما هیستورین اسلام نی هستم لیکن صرف اینی قز مطلب موگم کی امی که مطلب حضرت علی علیه السلام لیکایم که خاندم که خب مطلب شو د خانه حضرت محمد بوده دیگه خال معلوم دار است که ضرور از گوجه خیات گرفتن نه خال مطلب اینی کسته در اینی که مطلب کم اشاره نه که او تر کی مو مطلب یقین نه که مثلا کس حضرت محمد کسته یا رسول اسلام کسته نو کسته لیکای خانده نمیتونسته مطلب یک نشانیش کسته اینجاست نه که مطلب آدم که دخانیش کټشته و گو استاد مستاد خبر نه دیگه اون مطلب د جایز خود یک لیکای چیزا کسته اشته مطلب کسته یک خط قرآنی کسته برای خو اشته دیگه منزین چی کسته و دویم گبی است که حضرت محمد کسته و قد از اشرافیه عربی دنیا کسته تعلق شد یعنی مثلا کسته بیبی خدیجه کسته که مثلا زنش است و خواننده بوده کسته او کسته اهلی کتاب و اهلی قلم کسته بوده بیگم کسته مثلا کسته بیبی عایشه کسته اهلی قلم بوده اهلی خواندو بوده لیکایم بوده خواندوم کده یعنی مثلا کسته داماد خوانده لیکای میتونسته بیگم مطلب اول نه بیگم میتونسته زوگه دیگه بیگم کسته میتونستن دیگه کسته خود ازی که مطلب تریول میکده دیگه شما خبر هستن قد علمای دیگه ادیان کسته مثل مسیحا و مثل یهودیا کسته تابال میشده مثلا این ترسته که وقتی که قد اشرافیه که تعلق شده خو اینی چیزا مطلب منی چیزیش بوده دیگه همزو خاطر در نظر از ما ترسته که این تر که مو فیل نی که مطلب نخواننده بوده در نظر از ما شاید نبوده و دویم کسته منی عربا
و زمان چرکی شعر شاعری که است کلوچ زبده و مردم فخر صاحب کده که از میموری خوبه دیگه همز خاطر شاید میموری حضرت محمد که است بسیار خوب بوده مثلا که است زره دیزی نم شده که مطلب لکایی کنه و چیزا کنه به هر حال مطلب یک موضوع دیگه است ما مقصد اینش که است دوباره که است طرف آیت مایم که میگه هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم که مطلب میگه مطابق آیت قرآن که از منی یو مطلب یو پروردگار است که از منی نخواننده مردم یعنی جاهل مردم یعنی معاشره چیزی که است معاشره عربا مطلب نخواننده بوده جاهل بوده مطابق قرآن که است از منی زو که است دن رسول انتخاب منی تاکي برای از اونا که است آیت های نشانی از مور بخانه خو تا اینجی یک قصه است مطلب این سیش ما نمیخوایم انترپریت کنم که مطلب درباره کمزوری معاشره از را که مثلا که است که مو مذهبی سیخ استعمال نمیتونی منیزی که است چی کدام کمزوری از موسی این آیت مطلب قضیات تعلق نداره اینی دومنه سیکشنی امنزی آیت که است که آیت نمبر 2 سوره جمعه است مگه و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه اینی سه سیکشن شکسته امپورتنت است ماین شکسته کمزوری از خود کمزوری از من و این کانو من قبل لفی ضلال مبین کسته خو شهرم کسته مو نموگی ما کسته اینج مگم خو اینال مثلا منیزی قرآن کسته درو مگه مو که مطلب رسول خورا از منیزی نخانیده مردما بدر کدی تاکه او بریزو آیتای مور بخانه و مطلب او سه استیج کسته و مطلب رول اسلام را کسته من یک معاشره درو اینج دیفاین من یعنی سیای مطابق سوچ فکر از ما دیگه و منی زوی ترسته که او سه استیج چیز است که مگه و یزکیهم مطلب نار کسته پاک مونه تزکیه مونه نفس از نار کسته و یزکیم و یعلمهم الکتاب از بعد کسته نار کتاب یاد میده والحکمه مطلب اینی سه استیج داره یعنی یک سه گریڈنگ داره که مثلا تو وقت کی اسلام که منی مردم مایه باید تو کسته اینی سه چیز منش باید و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه ای که مردم از مو مذهبیش ده دیگه ای که مطلب چرا مو درو بینفیتش نمیگیری از خاطر زی نمیگیری که از منی زی سه استیج منی اولنه استیجی پساوش ده مطابق نظر از من مطابق فکر از من خو او چیز است و یزکیهم و یعلمهم الکتاب دومنه استیج کتاب و حکمه بیل ما مطلب یک ریزه چیزی از خود کن مثلا ما یک زمان کی ټیچینګ کې مقدم مطلب ما ای آیت رکسته از گایډلاین خکسته تو مقدم ما مطلب چطور بس خود گایډلاین تو مقدم که مثلا ما گفتم که وقتی که تو از ټیچر مثلا تو کی پیشی کلاس کې مای دیگه مثلا کسته اسلام تو یاد ده که مثلا تو کسته باید تو سه استیج کسته تو تیر کنی وقتی که تو منی ایگو ایژوکیشن کې مای خو اول و یزکیهم بعد ما اینجی اینج که مو میگری حال مثلا اگر تو قد یک ملا گب دی ام یاری مطلب یزی تزکیه ای ترست کی مطلب تو کست نماز بخوان روزه بخوان مطلب توبه کو استغفار کو اسکاری بد کست چیزا کنو ها بزوات کست میتنی نماز شب بور بخوان یا مطلب اذکار کنو یا فر مثال اعتکاف کنو حج برو مثلا یعنی تو کست مطلب ده حد عبادات کست میره دیگه مو انترپریتیشن از ما از ټیچر کسته چیز بود مطلب از ما بود که تو باید ذهن شر تیار کنی چرا که کار ټیچر مونیه دیگه ما مطلب رول ټیچر اینیه که مطلب ما اسلامیات پڑھاو مانم کردم مقصد از ما بود که مطلب تو مثلا کیمستری پڑھاو نی مثلا تو بایولوژی کی تو پڑھاو منی یا فر مثال تو جیولوژی کی تو پڑھاو منی رول از ما بود که مطلب استودنت کسته وقتی که د منی کلاس مایه او کسته خود یک لایف داره و د منی لایف از او کسته او درباره هزارها چیز کسته سوچ منه او کسته که آماده او شاید کسته از خود خیکه بابا دارم من نیزو معاملات خانهش میچله قصه خانه کسته میچله او میتونه درباره خوراک سوچ کنه درباره کالا سوچ کنه دوست داره درباره دوستاخ میتونه سوچ کنه دیگه اینجی میتونه رقابتا باشه کسته میتونه فاینانشل مسئله داشته باشه میتونه هزار نوع و اقسام دیگه شما تمام شما خبرین هیچ وقت ذهن شما خالی نمونه یک چیز کسته د ذهن شما است وقتی که واس خانه ما وقتی که دمنی کلاس ما هزارها چیز دمنی ذهن زو درو میچله دیگه برای زو که مثلا تو ذهن زور از بلی دیگه چیزا پس کنی تو بیری توجه زور کسته صرف د بلی زور ټاپک که تو میخوای پڑھاو کنی تو برای زو که تو پریپیر کنی اینیر کسته دونج ما ور تزکیه مکم که تو پریپیر کنی که ریسیو کنه او چیزی که تو میخوای او چیز است که از میگه و زکیهم تو پاکیزه مونی پاکیزگی اینجا مطلب از ما است که تو مطلب دیگه ایدیا از بلی ذهن چه میگه دنزی موقع تو دنزی کلاس که ششته اینی موضوع برست تو احمد تو باید دیگه چیزا از بلیش توجه نکنی ایز ټیچر برای استودنت از ما کسته ما اینیر کسته گفتم اینی برای ما تزکیه بود
تزکیه ذهن بریزو که است که تو دیگه ذهن دیگه چیزا پاک کو توجهش بس تو چطور منی زیر یک سوال مطلب هر کس تکنیک دیگه ما خود در زیر سوال که است تو دوباره موضوع که تو سوال نی स्टूडेंट तो मजबूर नहीं सोच करना फिक्र करना बस सोच फिक्र मतलब शस्ता इर्तिकाज़ी तवज्जो अटेंशन पे कदो बरेजी कि तू सवाल जवाब पैदा करने तू मजबूर सोच करने देगा फिक्र करने तू बायद तू वक्त सोच ने फिक्र नहीं तू तवज्जो तो मुतमरकज़ मिशा भले एक नुक्ता भले एक चीज़ इन्हीं इस्ता की तूर प्रिपेयर ने इन्हीं इस्ता की तूर तज़किया ने ज़हन शर तज़किया ने वयुअल्लिमुहुमुल किताब वक्त गिमाएंगे खो इन्हीं तैयार शुदा आज बात किस्ता मो किताब या मसलन कैसे वो टॉपिक रहा कैसे थोड़ा पढ़ाओ मनी हो एक मतलब दुबने स्टेज सेमने स्टेज कैसे वो हिकमा चीज़ ऐसा हिकमा दिगाली टीचर कैसे महदूदियत दरा हिकमा इस खातिर जो टीचर कैसे महदूदियत दरा हिकमत ये नहीं ऐसा कि स्टूडेंट की एक नॉलेज की मिगरे किताब की गिरफ्त है एक इन्फॉर्मेशन की गिरफ्त है एक टॉपिक की गिरफ्त है बायद कैसे दोबारा जो टॉपिक सोच करना वो कैसे अगर वो तनिस तू टॉपिक सोच कर तू सोच कर यार टॉपिक मामने लाइफ चतोर अप्लाई में तनु बरे माशरे चतोर अप्लाई में तनु मस्तन कैसे माज बने दिल अजी गो चीज़ बदर में तनु वक्त की वो टॉपिक रहा हम जोला नहीं गिर सिर्फ बरे इम्तिहान भी खाने फर मिसाल माँ कैसे गो चीज़ याद गिरतुम खो से दिल में खुश ना दिगालूम गयार माँ ये चतोर में तनु अप्लाई कर चतोर में तनु यूज़ कर ओनू कैसे हिकमा है ओनू विजडम ओनू कैसे चीज़ आस्ता दिगैनाल मस्तन माँ एज ए टीचर महदूदियत अजमा इनमें वो दिगाल मस्तन माँ एज ए टीचर कैसे कि वक्ती यगैनी आयत कुरान शिंदा दुम दिगे मतलब माँ बर्दाश्त अजमा एनजी बुत कि खो याल बजमोच तौर कैसे एज ए टीचर कैसे सोच में कदी होम कुते नाल टॉपिक कद एक क्वेश्चन मार्क एक जक्शन सवाल कैसे बरे स्टूडेंट कैसे मिश आख माँ गुफ्तुम कि स्टूडेंट टीचर इंज महदूद है एक सवाल तुम मुनी लेकिन तू एक सवाल कि तुम मुनी उनार मजबूर नहीं क्यों कैसे सोच कर बोर मजीद कैसे दोबारे आजू टॉपिक दिगा भले हुनर भले टैलेंट ही उस्ताद अस्ता दिगा कि मतलब कैसे चिकस चिरंग सवाला मन नखता वाकई स्टूडेंट आरा मजबूर मन क्यों सोच बने नियानत ना बहरहाल एनी से स्टेज अस्ता दिगाली चरा कमजोरी अस्ता इनाल मस्तन माँ कैसे दरो मुफ्तुम की ई के मतलब माशरा मजहबी शदा एक कमजोरी माशरा नहीं है ई के मतलब उर मो इस्तेमाल न में तने उनुंच कैसे कमजोरी इस खातिर से कि मर्दमाई की माए दमनी मस्जिद मर्दमाई की फर्म साल कैसे आमादा 5 साल नमाज खानदा या 10 साल दजु मस्जिद रफ्ता नमाज खानदा या 15 साल या 20 साल आए उना हकीम जोर शुदा मस्तन माँ कैसे दरा आमादम दता एक मजलिस शिश्तम از مجلس ما برو بدرشتم آیا ما کسی درو سوچ منم که از منجی که ما انفرمیشن گرفتم دیتا گرفتم برای لایف خو برای زندگی خو برای معاشره خو آیا ما یگو چیز پرودیوس کردم یگو چیز مو کده یا فرم سال ما دگ محفلی ماتم رفتم یا فرم سال ما دگ مجلس که ما رفتم یا ما فرم سال ما دمن یک جلوس کی شرکت کردم از منی زی آیا عمر مجبور کرده که ما سوچ کنم ما فکر کنم از منی زو ما حکیم شدم مطلب ما ذهن دیگه امزی خاطر کسته اینی حصه کسته ای کسته دمنی کمزوری معاشره از مو کسته ما خوی کمزوری کسته د کجا ما دیگه ی کټه نقطهش کسته بلی علماء مطلب ما درو بلی علماء حاضر تنقید نمونم मतलब ये बात कैसे बात मो नेगेटिव पॉइंट नगरी मतलब ये माशरे मो कैसे मतलब उतर उलमा पैदा न तनिस्तन दगयाल कैसे वजेशी از خاطر زیه مست شاید که مو تر دیماند نمونه نه دیگه همزو خاطر کسته که مثلا کسته چرکی اگر شعور مردما بال موره دیماند مردما بال برد بز مجبوره که اون تر علما هی دبل ازو معاشره مای اگر تو مطلب سیتیسفای بدی قد یک میڈیا کر دیگه مطلب قد رنگیز مور یادما که مطلب روی دوری یوتیوب بیش نگر شما قدم زی سیتیسفایشن دجایز مو که دگو کلانتر عالما شما دیماند شیر نکنین خب معلوم داره دیگه مطلب پیش نموری دیگه خب مطلب یہ دیماند معاشره هم که است نه نمزو خاطرم که است میڈیوکر تایپی علما است دیگه اینی مستن که است وش کارم شه که منم گم که علما از مو که است میڈیوکر است نه دیگه مطلب مقصد از ماست که نه تنیستن دیگه اینجا مطلب باید کسته طور باید میوچوال بگی اینال ما یک مثال دیگه که دادم بس مطلب شاید برای شما کسته کم واضح شنه منیزی کسته دیگه اینال مثلا علمای چیزی از موقع مایه اینی کسته مین مقصد اسلام که مطلب تزکیه از بعد کسته درس کتاب از بعد حکیم حکمت اینی چیز کسته اینیش کسته کمزوری کده خالی مو اگر مذهبی طبقه از مو است که مثلا اگر مطابق دوست مو 90% است خب اگر حکیم مو بود خب باز مجبور نموشد
کنال مثلا شمار وش کردن، ما یک ابزرویشن ما گفتم شمار میگم، ما خالی ایران مثال شدم، دیگه ابزرویشنی ترسته که علمای شیعه از مو کسته در افغانستان کسته رفتن در قندار برای مگن که مطابق خزنه کسته چند روز ششته صرف برای زی قد ملا حیبت الله کسته ملاقات کنه، لیکن اون قد از ملاقات نکرد و مایوس شدن واپس کسته از بلی قندار کسته ماده. خو علی سوال علی مطلب تو باید اینج باید مو کمپیریزن کنی نه که المستان کسته اگر معاشره و مذهبی جوړ شده، لیکن ملاهای از نه او قص کامیاب شدن که پورا ملک را کسته ٹیک اوور کردن که اونجی علمای تاجیک رم قد خود آوردن، علمای ازبک رم قد خود یک جایی کی کردن دیگه اونا کسته پورا ملک را کسته پورا ملک کسته ٹیک اوور کردن دیگه. مثلا کسته او کامیابی از اون ملاها بوده دیگه، در مقابل از اون ملای از مو کسته ملای ازرا ناکام بوده. منی از اون ملا کسته واحد کس کی کامیاب بوده او کسته بابا مزاری بوده دیگه. مثلا شما خبرن که بابا مزاری یک دونه ملا بوده، لیکن کامیابی بابا مزاری تر بود که اگر او خالی بله ملا ری لایم کدو ناکام بود، لیکن شما خبر هستن که بابا مزاری وقتی که مطلب حکومت نجیب سقوط نه باقی مردمایی که در منی حکومتی افغانستان بوده یا فر مثال قد حکومت نجیب بوده اونا کست مای قد از کست یک جایکی موشه اردو فورس یک جایکی موشه دیگه. الان که یکش کمونیست بوده یکش مجاهد بودن اینا کست یک جایکی موشن برای قوم کسته کی چه زمانن دیگه. اونو زمان کسته آزره واحد تایم که مطلب مگکیار مو مطلب یک مقاومت غرب کابل کردی اونو زمان که اینی دو قوت کسته یک جایکی موشن، وقتی که مطلب پرسپکتیو از نا کسته مفاد قوم شکسته موشن دیگه. اونو زمان کسته اونو زمان حکمتی یک عالم را کسته مو منگرن، یعنی د منی چیزه کسته بابا مزاری در نظر مو واحد عالمی آزره بوده که مطلب د لیول حکمت کسته نه خود چی رستد مردمای خورم کسته دنزی لیول رستد که یارو کمونستار کسته بغلخ میگره، دشمنای خور کسته د بغلخ کسته میگره برای چیز برای کلان مفاد قوم کسته دیگه. اینجی کسته کمزوری از موسته که مطلب مو نتنیسته مذهبی طبقه از مو یا علمای از مو کسته دبنی زی نرسته. خویال ما ایر کسته برای چیز کسته ما اول ایخ ما مطلب شمور کمپیر کرد مطلب مولای و غور قد مولای ازره خویر مطلب ما کسته چطور کسته مو گفتم نه مطلب شروع داچ ماش که ما مطلب گفتم یار ایران کسته اینجا کٹ طاقت جور شده دیگه کسته خلاف مفاد ازره که مو ایران حراسی کنی یا مثلا کسته مخالفتی چیزر کنی هر ملک حق داره برای که تبلیغ کنه. خال مو از قوم باید د مقابل ازو که مثلا خود شیلد کنی برای که مثلا تو مفاد قوم خور چیزا کنی تو باید توخ کنی نه که مثلا کسته ای علما ای آزره که است هر چیز است او اسیتی آزره است مار کسته نار زیر از نقطه نیاز زی کسته ما توغ نمونم که مثلا نه کسته برای معاشره آزره مثلا کسته تخریبی رول داره نه ما زولی از توغ نمونم ما کسته از اسیت توغنم، لیکن مو کمزوری از مو مردم شده کمزوری علما از موسته که مو ای اسیت رکست مو پراپر استعمال نتونسته. چطور استعمال نتونسته؟ بلکه ما قچمو چند مثال ده. مثال طور پر ما خالی کویتر میگم ما دیگه از ریلا کو سموش صرف کویتر کسته بگیرن حالا شما تو منن که دمنی کویتر کسته از هر قومی دیگه کسته علماش مای شما میگن که اونجا بلوچ ما مای سندی ما ماده از پنجاب یک گلوک مای از نوردرن ایریا پاکستان کسته که مطلب گلگیت بلتستان سکردو و زونجم کسته علما کسته مای د کویتا مای. خو ما نمیگم ما خلاف از اینیم که مطلب دیگه علما نه خوبه که مطلب اکسچنج میشه علما، لیکن در مقابل شما نمیگرن که علمای آزره کسته بوره علمای آزره د کراچی بوره کسته برای هندو سپیکینگ برای اردو سپیکینگ بخانه منی سند بوره برای سیندی سپیکینگ کسته بوره بوگا مطلب درس دینی میده درس چیزر میده تو نوش نمونی که علمای آزره کسته بوره د لاهور بوره د ملتان بوره فر مثال کسته د سکرتو بوره د گلگیت بوره برای چیزا کسته دیگه یک کسته یک کلان کمزوری است چرا نموره وجهش این ونمو ما کسته دوباره طرفی آیت قرآن برم که علمای از مو کسته نتنیستن اینی سی استیج را که مطلب مگه و یزکیهم که ذهنا را آماده کنه و یعلمهم الکتاب بعضی که ذهنا آماده شد اونا را کسته علم بده کتاب بده والحکمه اونا را مجبور کنه که اونا سوچ کنه غور کنه فکر کنه. اگر علمای از مو کسته این چیز را میدشت و دیماند برای ازنا جرم شد، د کراچی هم جرم شد، د لاهور هم جرم شد، د ملتان هم کسته جرم شد، د پشاور هم کسته جرم شد، د گلگیت بلتستان هم کسته برای ازنا دیماند جرم شد و برای ازنا کسته از تمام که د احمال خو پاکستان کټه شیعه پاپولیشن داره وزدو که د خو کټه کسته انډیا داره
دیگه مطلب شو چیکار میشه که توی علمای حاضر اگر مثلا دبنی دیگه قوم موره او قد مفاد حاضر چیز تعلق داره؟ قد مفاد حاضر ای تعلق داره که حاضر کس برایش دروازه واز میشه، برای بچه‌ش کس برای ایژوکیشن واز میشه، برای کاروبار واز میشه، برای دیگه چیزا کس واز میشه، برایش کس اینی کس مفاد حاضر است و یک پوزیتیو اکسپکت ما ای که مطلب خالی حاضر از کنزیومر نه، مطلب دیگه علما ما و حاضر خالی میشنه گوش منه، خب مطلب پیغام چیز موره، ایمیج چیز موره، امپرشن چیز موره که این مردم کس صرف کنزیومر اینا کس صلاحیت علمی نداره، این مردم قابل زید نیه، اینا مثلا کس هیچ چیز نیه، مطلب گو کس ما گو خالی یاری حاضر کس صفایی پرست است، خب ٹھیک مطلب تو صفایی پسند است، مثلا کس علاقهش کم صاف صفایی است، این مردمش کس اینجا سکول کلوز است، صرف ده حد انزی حد کس تور چیزی تور منه، یا مثلا این مردم کس بسیار مظلوم است، یک مطلب تو خیلی مطلب صفاییش پسندیش صحیح، ایژوکیشنش صحیح است، مطلب مظلوم است، محروم استن، غریب استن، چیز استن، خب بسیار یک نگاتیو چیزا که است برای چیزا مورخویی، خب مطلب قوم تر خورد منه دیگه، قوم تر چیزا منه دیگه، مزو خاطر که است علما از مو که است یک سافت پاور پروجکشنی که از حضرت داشته باشه که است در بیرون کو اینفلوئنس که است برای حضرت شیلد جور شنه، برای حضرت دروازار که است واز کنه و اموتر که است در ایران حال در ایران خیلی یک بلوک علمای حاضر است که مثلا کس در قوم میخوانن دیگه، لیکن او علما کس نتنیستن امیتر که شما میگین یار ایرانیا بریز مو کار کنه، علما از مو نتنیستن که مثلا کس و یزکیهم ذهنای ایرانیا تیار کنه و یعلمهم الکتاب و نار کتاب یاد بده والحکمه که مطلب واقعی گبی گفتنی داشته باشه، واقعی حکیمانه گبا داشته باشه که بریز نه دیماند جور شنه منی ایران کس ایرانیا یار علمای حاضر کس نجبای منی منبرایز نه کس یار علمای مو کده نه زورتره بیل نار کس مو کوین دیماند نه دیماند کس در ایران جور شده و نه دیماند کس در عراق جور شده، صحیح مثلا مو آیت الله در مثلا کس در عراق کس، لیکن او دیماند که او مثلا مفاد قومی خونم قد خطوب رنه تر که مزاری مثلا ما نمیگم تو هر جای بوری حاضر نه، مثلا کس در طریقه مثلا تو برای قوم خام خود تو گپ میزنی، برای مفاد قوم خود تو سوچ منی، برای چیزی قوم خام منی دیگه، مثلا کس دیگه عراق، ایران، یمن، مطلب عربی ملکا دیگه، لبنان، سوریه، اینا مطلب تمام یک کلان حصه است که مطلب که است علمای شیعه که است میتونه حاضر که است برایش دروازه رو واز کنه، برایش چیزش واز کنه، یه علما که است امزو خاطر ما میگم علما که است برایش مو اسیت است، شرطی است که اونا مطلب بیتنه که مثلا دزو لیول بیرسن، دزو ذهنی لیول که است بیرسن، دزو فکری لیول بیرسن، دزو شعور بیرسن که انشالله شاید گورز بیرسه، مثلا گپ سری زی دیبیتا گپ سری زی چیزا امی است که دین ستیزی در نظر از ما که است برای مفاد حاضر نیه، یا فر مثال که است ما نمیگم مطلب معاشره از مو دینی جور شنه، نه ما مطلب نمیگم که مطلب مو چیزا که است رنگ طالبان ورشنی یا رنگ ایران ورشنی، نه ما مثلا ده حدی نظام یک معاشره که است ما سکولر خوش دارم، از خاطر از او که مطلب برای تمام دروازه که است وازنه چرکی منی معاشره از مو صرف شیعه 12 امامی نیه، نه منی حاضر که است 6 امامی هم است، منی حاضر که است سنی هم است، بزمی که مطلب ما این چیزا میگم صرف در حد شیعه نمیگم، مطلب سنی علما مطلب خو اکثر مسلمانا که است اهل سنت دیگه سنی است، لیکن تو مو تو من که از منی حاضر اهل سنت خو داره، لیکن از منی اهل سنت ما اوتر عالمت نداری که مطلب مفاد حاضر بیرسنه، اونا که است بور امیتر که مثلا که است دیماند برید نه جوش نه، د مصر جوش نه، د الجزایر جوش نه، د مراکش جوړ شنه، د سعودي عرب جوړ شنه، د قطر جوړ شنه، د امارات کس جوړ شنه، د منی افغانا کس جوړ شنه، د منی بلوچا جوړ شنه، د منی دیگه قومای کی مطلب د اهل سنت است، د اونجی کس ریچ جوړ شنه، قال اگر علمای کی واقعا کس قوم خوش داشته باشه، بشک سنی است قوم خوش داشته باشه و برای چیز کنه او برای مفاد حاضر جور میشه، لیکن اینی چیز است که اینی گبی برارم که مطلب مو گبی کپاسیتی بیلدینگ مطلب مو علمای دین مخسته، لیکن مو علمای دین خور کپاسیتی بیلدینگ نمونه که مثلا از سافت پاور پروجکشن برای حاضر جور شنه، یک شیلد برای حاضر جور شنه، او برای حاضر دروازه واسکدنی والا کسته جور شنه که چیزا جور شنه، اینزی نقطه نهاز کسته اینی که است کمزوری از موسته که مثلا یک
دین خو مردمار جمعونه ای اترکشن داره لكن او جمع شدو را مردمار کست مو ایزا چیزا کست جور نمیتنی و چرا مو کست جور نمیتنی چر که مو کست دمانی اولنه ستیج مو صرف ده حد تزکیه منده مثلا مو کست دین دینزی حد کست ورده که مو صرف قد اهل بیت محبت نی بشک مو کست قد اهل بیت محبت نی لیکن آیا محبت اهل بیت کست تور دمانی حکمه کست میرسنه مثلا شما شنیدین دیگه مثلا کست زرادی گفته از منی ما عالم دین نیم که ما بتم برایش تبلیغ کن لیکن شما خبر است یعنی اونایی که مطلب گرد بردی حضرت علی علیه السلام بوده تمام حکیم آدم بوده مثلا شما گبی سلمان فارسی رو کست شما میزنین گبی ابوذر کست شما میزنین خو کټه کټه آدم بوده که مطلب قد نشستی از امام کست مطلب د چیز رستنی افر مثال شما شاگردای امام جعفر صادق علیه السلام رو کست شما اون تو کټه کټه ساينس دانا بودن مثلا یک کټه کیمیست بودن یا افر مثال یک گو چیز دیگه مثلا کست اونا خو دزی حد نبودن که اونا خالی زی نبودن که اونا خالی نماز میخواندن خالی اعتکاف میکردن خالی روزه میکردن ساینتیست بودن اونا کست اهل فکر بودن اهل چیزا بودن اهل دانش بودن دبلی چیزی کست دیگه همزو خاطر کست اینی که مثلا مو نمیتنه مطلب کست یعنی کپاسیتی علماء کست جور نتنسته که مردمایی که اونار فالونه او مطلب دمو جمع که مشاو که در صورت مجلس عزا باشه یا مثلا روزه باشه یا فرمثال مجلس نماز باشه یا مثلا هر چیز باشه که از منی مردمار حکیم جورش نزون که مردما برو بدم شو واقعی اونا وایز بیرو اگر مردما حکیم بود اونا وایز بود اینه مثلا ایرانیا دزی لحاظ کسته کامیاب شدم زو خاطر مومن گرنی درو امروز اون مرکزی طاقت کسته جوش ده که حماس ما که مثلا کسته که او مطلب یک روز که دشمن بود او هم کسته ما د پیش از ناکسته طالبان که دشمن شد او هم کسته د پیش ما دیگه اسلامی دنیا هم کسته طرف از تونه غیر اسلامی دنیا هم کسته طرف از نه تونه چای که امریکا یورپی یونین هم از لیدرشپ طرف از ناکسته تونه مگه یار مینا کنترل داره چای که اونا مطلب حلیفایش است مثل چاینا و روسیه و اونا هم کسته طرف از نه تونه انډیا هم کسته طرف از ناکسته تونه لیدرشپ اسلامی دنیا واقعی بسیار کټه تاریخی چیزا کسته خود چرا شده چرا که علمای ایرانی کسته شما توخ کنی اونا کسته مفادی ملک خور کسته بالم رو او چرا مفادی ملک خور میگره چرا مفادی قوم خور کسته اینجی بنیزی توخ منه بعضی اوقات ازرگوز مو جخشور منم یار موشی است لیکن مو کسته اینجی ایگنور میشی موشی است مو چیز خونه مفاد خور توخ نه دیگه اونا چرا که اونا د لیول حکمت رسیده این مردم از مو چر گیلنه چرا که مو کسته د زو لیول نه رسیده هو حکمت د زو لیول حکیم نرسیده که مو مفاد قوم خطو کنی میگه که دنیا مو ترسته د زو لیول کسته مو کسته تو کنی مو اول نه استیجی تزکیه کسته پساو شده علماء از مو بد قسمتی کسته مردم رو کسته دینزی حد کسته نگاه کرده مو صرف کسته ده حد نماز مور نماز میخوانی نماز جماعت خوب کار است صحیح است مطلب لیکن یہ صرف تزکیه است مثلا مو اعتکاف منی صرف تزکیه است مطلب تو موری زیارات موری صرف تزکیه است یا مطلب تو حج موری صرف ده حد تزکیه است فر مثال کسته تو روزه میگیری مو صرف ده حد تزکیه است خو هی قرار که مومنی صرف ده حد تزکیه است از منی زی کست که مو مطلب ده نشست برخاست اونای قد علما مشنا و آی اونا واقعی قد نشست برخاست اونا واقعی علم جور مشنا اونا کست و يعلمهم الكتاب واقعی اونا کست کتاب مش کتاب اینج مطلب نالج است واقعی کست مو باید کست بریزی خو امام برای هم خود توخ کنی نه مثلا کست امام برای مو صرف جای نماز صرف جای چیز است الان کی مساجدی که مثلا د دوری حضرت محمد بوده یا فرمثال د دوری حضرت علی علیه السلام بوده یا د دوری امام جعفر صادق بوده اونها مرکز علم بوده مرکز دیسکشن بوده مرکز حل معاشرتی مسائل کسته بودن دیگال مثلا کسته مرکز سوال جواب کسته مونج بودن خالی وای واقعی کسته چیزای مو کسته تر شده مثلا آی مو واقعی مساجد از مو مثلا کسته مرکزی فرهنگی است مرکزی علمی است خو علی علم از مو خو او زمان خیلی محدود بود خو علم محدود نه خو مطلب علم صرف د حد علوم دینی محدود نه دیگه خو ساينس خستان کلانترین سیکشن چیزی از مو کسته ساينس است تکنولوژی است بزنس است منیجمنت است خالی چیزا آی واقعی د منی منبرایز مو است واقعی د منی مجالس مو است مثلا کتاب کسته خو اگر این چیزا نه باشه از منی زو واقعی آدمایی که سوچ نه فکر نه که زیرید زی علم زریم زی کتاب مو معاشرتی مسائل خو حل کنی که مو حکمه مگی از منی زی امام بارا حکیمه برو بدر مشه از اینکه مطلب مو د مذهبی چیزا مدرون شي خو اینی چیزا است که باید علمای موم سوچ کنه
معاشره ما سوچ کنه که یار اگر علمای از ما این کارا نمیتونن چرا نمیتونن و او چی وجوهات چسته که کپاسیتی بیلدینگ از علما را کنه که این علما از ما اسیت است لیکن این اسیت خور کست ما باید بتنی کست کپاسیتی بیلدینگ کنی گفته برار که واقعی اونا کست بتنه کست خدمت کنه از معاشره کست واقعی آواز از قوم جور شونه واقعی کست بتنه پروژکت کنه سافت پاور از قوم رو پروژکت کنه منی دیگه قوم ها کسته آواز از نار کسته در او جایی که شیعه است ببره و الانایی که سنی است منی سنی پاپولیشن کسته ببره اگر این مطابی دزی لیول برسه مذهب کسته برای ازمو طاقت جور میشه اگر دزی لیول نرسه بازی کسته کمزوری جور میشه چرا کمزوری جور میشه چرا که مذهب کسته ایموشنال اتیچمنت داره مطلب هر کس امام خوش داره هر کس کسته پیغمبر خوش داره هر کس کسته مذهب خو کسته خوش داره دیگه اونو چیزار کسته بس دیگه میتونه بایر اکسپلویت کنه دیگه کسته پاور پروجکشن از خود خور کنه دیگه از دیگه صوبا ما از دیگه مردم ما از دیگه چیزا ما زری زو کسته اومنا میتونه منی معاشری از را کسته مفادات از خودون خور کسته پیش ببره دیگه مطلب اینی که مطلب او کسته او مردم درو غلط نه اونا غلط نه این کمزوری معاشری از موست که مو درو نمیتونه در مقابل از ناوری اگر نه گو چیز میره که منی معاشری از مو دیماند است اگر مو از زو که در لیول خور بالا ببری که اونا نه تنه دزی لیول کسته برسه بلکه مو اگر لیول از خود خور مو بالا ببری دیماند از مو کسته برای معاشری از نکسته پیدا میشه و دیماند مذهب است و این گرد برد از مو کسته تمام اقوام کسته مذهبی جور شده یک حقیقتی دنیا است برمزی خاطر کسته مو نمیتونی ایگنور کنی مو نمیتونی کانفرنٹیشن کنی اگر مو دین ستیزی اختیار کنی مطلب قد دین ټکراو شروع کنی یا فرمثال مو قد دیگه ملکا کسته د بنیادی عقیده و عقاید کسته مو ټکراو کنی یک کسته یقین کو مردم از مو کسته الینیت میشه مردم از مو خورد میشه مردم کسته دروازه بریش بند میشه این کسته د نظر از ما کسته صحیح نیست مو باید توخ کنی و ایر کسته از طاقت کسته جور کنی برای چیزا کسته خب منیزی کسته ما کسته که چند گبی دیگم کسته د منیزی داشتم دویم کسته یعنی مثلا کسته یک پوینت دیگه هم کسته اینال مثلا کسته در نظر ما پوینت ذکر کردم لیکن دوباره هم کسته مونومینال مثلا کسته اگر شما در ایران کسته شما بورن توخ کنید مثلا کسته علمایش کسته بسیار سنسیتیو در معامله مفاد قوم خود مفاد ملک کسته بسیار سنسیتیو مو ایرانی بودو ایرانی چیزی خلان که شیعه است لیکن اینی چیز کسته یا متر شما در من عراق و شما وش کردن که مثلا یک زمان مقتدا صدر کرتا بالش ده کرتا مثلا گفتیار یک کرتا ایسا کنو که ده حد جنگ کسته رسیدم تر شما کسته لبنانیارم توخ کنید دبلی چیزی ملک خو برای چیزی مردمای کسته بسیار کسته نشو میده دیگه اینی جگه کسته کمزوری معاشری از مو اینمین جستنه که مطلب می آیت قرآن را کسته ما در رو ذکر شدم که مطلب مین مقصد اسلام من نمینج بده خو اینمی جگه کسته مو نرسیدی خاطر مذهبی طبقات از مو خیال نه که اگر تو فر مثال قوم دوستی کی کدی اونا مطلب قوم دوستی رو نه قوم پرستی مگه مطلب ای کسته یگو تایپی حساب کنو که چیزا قد مذهب است مثلا حساب کنو که یک بیتریل یک حساب کنو که یک چطور بگم مثلا کسته بغاوت خیر نمیشه مثلا کسته بدگوه بیتریل کسته مود آزرگی چطور بگی مثلا کسته دوکه یا فر مثال کسته بی‌وفایی مطلب بگی صاحب کنوی تر مگی که یار ما مثلا درو قد اگر ما مثلا قوم خوش دارم مثلا اگر ما چیزانم یم زوال است که مثلا ما کسته قد مذهب خو کسته ما درو بی‌وفایی منم حقیقتی تر نی است یا فر مثال اگر تو میگی یار ما مذهب خو خوش دارم مطلب چی است که مطلب ما قد قوم خو کسته بی‌وفایی در نظر از ما منی با ما نزی اردو ټکراو نی است تو شرط است که تو د زو لیول برسه میر که ما درو مگم کی مطلب ذهنی طور پر تو تیار باشی کسته تو کسته باز کتاب علم را کسته تو ابزار کنی باز برای قد زو علم تو غور فکر کنی بس تو دزو لیول مرسی که یاری منی زو دو چیز کسته ټکراو نی اگر مطلب معاشره مذهبی جوړ شته او مذهب مردمار جمع نه تو میتنی جمع از مردم را کسته استعمال کنی برای ازی که تو حل مسائل خور ببری حل چیزای خور ببری و در نظر ما ویدیو کافی دور دراز میشه مطلب ما یک چند گبای دیگه منیزی داشتم لیکن باشه کسته انشالله داینده دیگه بسیار حساس موضوع بود در نظر ما تلاش کردم که مطلب دوست خور کسته جواب سوال شده ده باشم اگر مطلب دوست مو کسته توال تسلی نشده باشه اونا کستم بزید سوال خوره رایی میتنه
یا فر مثال دیگه دوستا اگر سوالات دارن ضرور که از ما برسن، ما داول موقع که انشالله کوشتم که است جواب شدم. یا حتی که مطلب شما ممکن یار این پوینتایی که تو بال کردی، نقطه‌ای که تو بال کردی اینا که است یا که مطلب صحیح نیست، یا فر مثال که است تو میتونی گو اگر صحیح نیست چر صحیح نیست تو میتونی که است دزید انتقادات خود از ما که است رای کنین. یا فر مثال بگیار اینی پوینت ها که است من ایزی خامی است، اینی خامی ایزی پوینت است یا اینی گبار مطلب مکمل ازی میتن است. در هر صورت چای که انتقاد باشه، چای مکمل باشه، چای که خامی ایزی نشود، یا چای که تو میتونی گو مخالف نظر داشته باشی، یا چای که تو گو بهتر ایده داشته باشه، هر چیز به هر حال کوشش کنه اگر دزما رسندین ما که است خوشحال میشم و کوشش کنم که در اولین ترین فرصتی که ان شاء الله ملاو شد ما که است نقطه نظر از خود که است پیش کنم. امیدم که وقتم ضایع نشده باشه. یک جهان تشکر دوستان.